قلمروی حیوانات از چنان تنوعی برخوردار است که تقریباً غیر ممکن است که بتوانیم همه گونه‌های حیوانی مختلف دنیا را بشناسیم. گاهی تفاوت‌های میان خویشاوندان نزدیک به قدری جزئی است که سخت می‌شود متوجه آنها شد. در این ویدیو 14 نمونه از این حیوانات را بهتر می‌شناسیم و در مورد یک سری جزئیات هم صحبت می‌کنیم. پس با من همراه باشید. اولین نمونه پلنگ‌ها و جدورها هستند. این دو گونه شبیه به هم هستند و خیلی‌ها آنها را اشتباه می‌گیرند. پلنگ‌ها در علفزارهای گرمسیری آفریقا زندگی می‌کنند و جدورها در جنگل‌های استوایی آمریکای جنوبی سکونت دارد. جدورها جثه بزرگتر و تنومندتری دارند و برخلاف پلنگ‌ها عاشق آب هستند. تمساح و کروکودیل را می توانید به راحتی از روی شکل پوزه آنها تشخیص دهید. پوزه کروکودیل‌ها بلندتر و باریکتر و وید شکل است و پوزه تمساح‌ها کوتاه‌تر و پهن‌تر و یو شکل است. علاوه بر آن به شکل دندان‌های آنها هم باید توجه داشته باشید. دندان‌های کروکودیل‌ها از بیرون مشخص است. اما در تمساح‌ها آرواره بالایی پهن‌تر از آرواره پایینی است. به همین دلیل دندان‌های آنها از بیرون چندان مشخص نیست. هر دو حشره به طور حتم خطرناک هستند. زنبورهای سرخ بزرگتر هستند و به رنگ نارنجی و سیاه اند و رو بدنشان به جای خطوط راه لکه‌هایی وجود دارد. اما زنبورهای بی اثر رنگ تندتری دارند و روی بدن خود حلقه‌های زرد و سیاه دارند. به احتمال زیاد با فوک‌ها به عنوان یک حیوان دریایی بامزه و با شیرهای دریایی در قامت آکروبات های سیرک‌ها آشنا شده اید. فوک‌ها پوستی پر مو با باله‌های جلویی کوچکی دارند که امکان راه رفتن را از آنها می‌گیرد و به همین دلیل خود را روی شکم به این طرف و آن طرف می‌کشند. شیرهای دریایی پوستی صاف و باله‌های پهن دارند که از آنها برای حرکت روی زمین استفاده می‌کنند. هر دوی آنها در حرکت بسیار کند هستند و دو دست و پا دارند، اما لاک پشت‌های آبی موجوداتی آبزی هستند و لکه‌هایی بر روی بدن خود دارند که به آنها کمک می‌کند در آب بهتر پنهان شوند. دادپشت خاکی حیوانی مخصوص خشکی است که بیشتر زمان خود را در خشکی سپری می‌کند. قراب‌ها به دلیل پرهای ریش مانند زیر گلوی خود مغرورترین ظاهر را در میان اعضای این خانواده از پرندگان دارند. کلاغ‌ها و کلاغ‌های سیاه جثه هم‌اندازه‌ای دارند، اما کلاغ‌های سیاه منقار خاکستری دارند و پاهای آنها با پرهای شلوار مانند پوشیده شده است. کلاغ‌های گردن بور به دلیل منقار بسیار کوتاه و سر و گردنشان ابله‌ترین چهره را در میان کلاغ‌ها دارند. الاغ‌ها خود یک گونه مستقل هستند، اما قاطرها ترکیبی از الاغ و اسب هستند و سر آنها شبیه به اسب است، اما گوش‌های بسیار بزرگ الاغ‌ها را دارند. اگر یک حیوان خانگی کوچک و بغلی می‌خواهید، خرگوش بهترین گزینه برای شما است، اما خرگوش‌های صحرایی به طور حد خیر. خرگوش‌های صحرایی بزرگتر و سریع‌ترند و دست‌ها و گوش‌های درازتری دارند. خرگوش‌ها اما کوچکتر و پشمالوترند و به طور کلی ظاهر بامزه دارد. حتی غذای آنها هم با هم متفاوت است. خرگوش‌ها سبزیجات مانند هویج و علف نرم را ترجیح می‌دهند، اما خرگوش‌های صحرایی از پوست و شاخه درختان تغذیه می‌کنند. شب‌پره بالهای چادر مانند دارند، اما پروانه‌ها بالهای خود را به شکل عمودی باز می‌کنند. شب‌پره معمولاً با بال باز استراحت می‌کند، اما پروانه‌ها در زمان استراحت بالهای خود را می‌بندند. شاخک‌های آنها هم با هم متفاوت است. شاخک‌های پروانه‌ها بلند و باریک است و شاخک‌های شب‌پره کوتاه و پردار. پروانه‌ها روزگردند و شب‌پره‌ها شب‌گرد. دلفین‌ها و گراز ماهی‌ها از لحاظ پوزه، باله و فرم بدن با یکدیگر متفاوتند.
دلفین‌ها پوزه بلند، بدنی باریک و بال عقبی خمیده‌ای دارند. گرز ماهی‌ها اما صورتی تخت‌تر، باله کوچکتر و باله عقبی مثلثی کوتاه‌تری دارند. این دو حیوان خویشاوند نزدیک یکدیگرند. واقم‌ها جثه‌ای بزرگ با دمی بلند دارند که نوک آن سیاه رنگ است. دم راسوها اما کوتاه و همرنگ بقیه بدنشان است. واقم‌ها هنگام حرکت جست و خیز می‌کنند و به پشت خود به شکلی خنده‌دار باز می‌دهند. راسوها اما هنگام حرکت بدن خود را بیشتر به زمین نزدیک نگه می‌دارند. همچنین در زمستان پوست قاقم‌ها به رنگ سفید در می‌آید. عقاب‌ها پرندگانی عظیم الجثه و قدرتمند هستند که زندگی در فضاهای باز همچون صخره‌ها و کوهستان‌ها را ترجیح می‌دهند. گوش‌ها اندکی کوچکتر و در پرواز از چابکی بیشتری برخوردارند و می‌توانند در فضاهای بسته‌تر نیز پرواز کنند. شاهین‌ها کوچکترین و سریع‌ترین در میان این سه نوع پرنده هستند و تفاوت‌های آنها بیشتر ظاهری است. آنها چشمانی بزرگتر و منقاری کوتاه‌تر دارند. این دو جونده مشهور را به راحتی از طریق سه چیز میتوان از هم تشخیص داد: اندازه جثه، دم و گوش‌ها. موش‌ها حتی در مقایسه با بچه موش‌های صحرایی هم جثه کوچکی دارند، با دمی بلند و باریک پوشیده از مو. اما دم موش‌های صحرایی کلوف و بیمو است. گوش‌های موش‌ها به نسبت بدنشان بزرگتر است و فرمی گرد و آویزان دارد. صورت آنها هم کوچک و سه‌گوش است. صورت موش‌های صحرایی هم برآمده‌تر و کمتر زاویه‌دار است. مرغ‌های دریایی در نزدیکی آب زندگی می‌کنند، چه دریا باشد و چه دریاچه، و هنگام شیرجه و ماهیگیری آکروبات ترند، اما برعکس آلباتروس‌ها علاقه‌ای به سفرهای طولانی ندارند. آلباتروس‌ها پرندگانی تنومندند که دائم بر فراز دریا در پروازند. آنها حتی حفره‌های بینی ویژه‌ای دارند که به آنها این امکان را می‌دهد تا نمک را از آب و غذای خود جدا کنند.